دقیق گفتین شما یک گپ جالب است شنیدم گفتین حقوق اسلامی و انسانی. بله. شما یک کم توضیح بدین منظورتان است که انسانی و اسلامی چطور شما قرار میدیم؟ آها. آیا اسلامی غیر از انسانی است؟ نه خیر غیر از اسلامی؟ نه خیر نه. اصلا امی اگر دقیق توجه کنیم و می خود اعلامیه جهانی حقوق بشر هم اکثرا الهام یافته از کلام الله مجید است اگر دقیق مطالعه شود و سنجیده شود. این شما از دید خود میگی یا واقعا؟ بدون شک از دید خود میگم مگر بر اساس استناد میگم که حال برتان